ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرالی. تا به جایی که شنوندگان عزیز یاد دارند، در گفتار پیشین ما به جایی رسیدیم که افراسیاب از گنگ گریخت. آنگاه خسرو خویشان افراسیاب را زینهار داد و فرمود که همه دخت شاهان و پوشیده رویان را بیارند. بر شاه مهتر بانوان با دختران حاضر شدند. سر بانوان نزدیک تخت شهریار آمد و همه دخترانش پیش او نماز بردند و خواستشان این بود که خسرو رادمرد از توران زمین درد و کینی در دل نداشته باشد. کیخسرو گفت که هرگز بد کسی را بر روی نخواهد آورد و پوشیده رویان در ایوان خویش آسوده باشند. همچنین کیخسرو ایرانیان را پند داد که همه کینه ها از دلها بیرون کنند، همه گنج توران مال آنهاست، به خوبی کوشند و هر جا سرما بینند بهار آورند. سپس شاه فرمود تا در گنج توران سپاه را بکشایند، به ویژه همه گنج افراسیاب را به سپاه ببخشید. سران توران زمین را بهری و هر نامداری را شهری تحفه کرد و به طاووس به نوید پیروزی نامه فرستاد. در این اثنا کیخسرو از آمدن افراسیاب با لشکری فغفور چین آگاه شد. چندی به راه طلایه فرستاد. گودرز کشواد و فرهاد را پیش خواند. گودرز را فرمود که اگر یکی ترکی هر جا بینی که اندکی دشمنی دارد، زنده بردارش کن. طرفین آماده رزم می شدند. افراسیاب چون سپاه کیخسرو را دید، صف برکشید و گفت که این رزم برایش خواب است و بزم. بعد از آن که زمین و زمان پر از جنگ و جوش شد، افراسیاب به کیخسرو نامه فرستاد و از او آوردگاه تن به تن خواست. خسرو به رستم گفت که این ترک مردم فریب فراز و نشیب را نمی داند. رستم گفت که شهریارا، به جنگ رفتنت ننگ است. لشکری انبوه را به جنگ بینداز و از گفته افراسیاب نابکار سخن مگوی. و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، گلنسا زمانی، نظام قاسم و بنده. جنگ ایرانیان با تورانیان.
ز رستم چو بشنید خسرو سخن، پسندید گفتار پیری کهن. بگوینده گفت این بداندیش مرد، چنین با من آویخت اندر نبرد. فزون کرد از این با سیاوش وفا، زبان پرفسون داشت دل پر جفا. برو زیدران بدکنیش را بگوی، کز این پس بر این ره که گفتی مپوی. سپهبد به کژی نگیرد فروغ، روان خیره پرتاب و دل پر دروغ. گریدون که راید نبرد است و بس، جز از من نبردی تو را هست کس. تهمتن بجای است و گیوی دلیر، که پیکار جویند با نره شیر. اگر شاه با شاه جوید نبرد، چرا باید این لشکر و دار برد. نباشد مرا زین سپس با تو جنگ، نبینی کنون روزی تاریک و تنگ. فرستاده برگشت و آمد چو باد، سراسر شنیده برو کرد یاد. پر از درد شد جان افراسیاب، نکردیش بر جنگ جستن شتاب. سپه را به جنگ اندر آورد شاه، بجنبید ناچار دیگر سپاه. یکی با درنگ و یکی با شتاب، زمین شد به کردار دریای آب. ز باریدن تیر گفتی که ابر، همه ژاله بارد ز کامی هژبر. ز شبگیر تا گشت خورشید زرد، زمین پر ز خون بود در زیر مرد. سپه باز گردید چون تیره گشت، که چشم سواران همه خیره گشت. شهنشاه با فر و اورنگ و ساز، چو آمد به لشکرگه خویش باز. چنین گفت با طوس که امروز جنگ، نه بر آرزو کرد پوری پشنگ. گمانم که امشب شبیخون کند، ز دل درد دیرینه بیرون کند. یکی کنده فرمود کردن به راه، بدان سو که بود راه توران سپاه. بفرمود کاتش مسوزید کس، نباید که آید خروشی جرس. ز لشکر سواران که بودند گرد، گزین کرد و خسرو بر رستم سپرد. دیگر بهره بگزید از ایرانیان، که بندند مرد تاختن را میان. به طوس سپهبد سپرد آن گروه، بفرمود تا رفت بر سوی کوه. تهمتن سپه را به هامون کشید، سپهبد سوی کوه بیرون کشید. بفرمود تا زود بیرون شوند، چپ و راست هر دو به هامون شوند. طلاین ندارند و شمع و چراغ، یکی سوی دشت و یکی سوی راغ. بدان تا مگر سازد افراسیاب، به ما بر شبیخون به هنگام خواب. شبیخون کردن افراسیاب بر کیخسرو و شکست یافتن.
سپهدار ترکان چو شب درگذشت، میان با سپه تاختن را ببست. ز لشکر جهان دیدگان را بخواند، ز کار گذشته فراوان براند. چنین گفت کین شوم پر کیمیا، چنین چیره شد بر سپاه نیا. کنون بیگمان خفتند آن گروه، پراکنده لشکر همه دشت و کوه. کنون ما ز دل ترس بیرون کنیم، سحرگه بر ایشان شبیخون کنیم. گر امشب بر ایشان نیابیم دست، به پستی ابر خاک باید نشست. اگر بختمان بر نگیرد فروغ، همه چاره با دست و مردی دروغ. بر این برنهادند و برخاستند، ز بهر شبیخون بیاراستند. ز لشکر گزین کرد 50,000، جهان دیده گرد از در کارزار. برفتند کارآگهان پیش اوی، جهان دیده مردان پرخاشجوی. ز کارآگهان آن که بد رهنمای، بیامد به نزدیک پرده سرای. به جایی غو پاسبانی ندید، جز از آرمیده جهانی ندید. طلایه نه و آتش و باد نه، ز توران کسی را به دل یاد نه. چو آن دید برگشت و آمد دوان، کز ایشان کسی نیست روشن روان. همه خفتگان سر به سر مردند، تو گفتی همه روز می خوردند. به جایی طلایه پدیدار نیست، همه دشت بر پای جز خار نیست. چو افراسیاب آن سخنها شنود، به دلش اندرون روشنایی فزود. سپه را فرستاد و خود برنشست، میان با یلان تاختن را ببست. برفتند گردان چو دریای آب، بکردند بر تاختن بر شتاب. بر آن تاختن جنبش و ساز نه، همان ناله بوق و آواز نه. برفتند نزدیک پرده سرای، برآمد خروشیدن کرنای. غو طبل بر کوهه زین بخاست، درفش سپه را برآورد راست. ز لشکر هر آن کس که بد پیش رو، برانگیختند اسپ و برخاست غو. به کنده درافکنده چندین سوار، بپیچید دیگر سر از کارزار. ز یک دست رستم برآمد ز دشت، ز گرد سواران هوا تیره گشت. ز دست دگر گیو و گودرز و طوس، به پیش اندرون بوق و آوای کوس. شهنشاه با کاویانی درفش، هوا شد ز تیغ سواران بنفش. برآمد ده و دار و بند و بکش، نه با اسب جان و نه با مرد هش. به جنبش درآمد دو دریای خون، شد از موج آن خون زمین لاله گون. ز پولاد پوشان لشکر شکن، تن کوه لرزنده بر خویشتن. گریزندگان را در آن رستخیز، نه روی رهایی نه راه گریز. از ایشان ز 100 نامور 10 نماند، ز کشته گریزنده را ره نماند. چو آگاهی آمد از این رزمگاه، چنان خسته شد شاه توران سپاه، که از جنگیان زار و گریان شدند، ز درد دل شاه بریان شدند. چنین گفت
که از گردش آسمان نیابد گذر دانشی بیگمان. چو دشمن همی جان ستاند نه چیز، بکوشیم ناچار یک بار نیز. اگر سر به سر تن به کشتن دهیم، وگر تاج شاهی به سر بر نهیم. برآمد خروش از دو پرده سرای، جهان شد پر از ناله کرنای. برفتند شمشیر و ژوپین به کف، کشیده سپه بر سه فرسنگ صف. به کردار دریا شد آن رزمگاه، نه خورشید تابنده روشن نه ماه. سپاه اندر آمد همی فوج فوج، بر آن سان که برخیزد از آب موج. در و دشت گفتی همه خون شده است، خور از چرخ گردنده بیرون شده است. به قیر اندر اندوده چهره سپهر، کسی را نبد بر تن خویش مهر. همانگه برآمد یکی تند باد، که هرگز کسان را ندارد به یاد. همی خاک برداشت از رزمگاه، بزد بر سر و چشم توران سپاه. ز سرشان همه ترگ ها برگرفت، بماند اندر آن شاه ترکان شگفت. همه دشت مغز و سر و خون گرفت، دل سنگ رنگ تبرخون گرفت. سواران ترکان که روز درنگ، زبون داشتندی شکار پلنگ. ندیدند با چرخ گردان نبرد، همی باد برداشت با اسب مرد. چو کیخسرو آن جنبش باد دید، دل و بخت ایرانیان شاد دید. ابا رستم و گیو و گودرز و طوس، ز قلب سپاه اندر آورد کوس. دهاده برآمد ز قلب سپاه، ز یک دست رستم دگر دست شاه. شد اندر هوا گرد برسان میغ، چه میغی که بارد از او گرز و تیغ. تلی کشته هر جای چون کوه کوه، برش چشمه خون ز هر دو گروه. هوا گشت چون چادر نیلگون، زمین هم به کردار دریای خون. ز تیر آسمان شد چو پر عقاب، نگه کرد تیر دل افراسیاب. بدید آن درفش درفشان بنفش، نهان کرده بر قلب گه بر درفش. سپه را رده برکشیده بماند، خود و نامداران و گردان براند. ز خویشان شایسته مردی هزار، ببرد آن که بود از در کارزار. به بیراه راه بیابان گرفت، به رنج تن از دشمنان جان گرفت. ز لشکر نیا را همی جست شاه، بیامد دمان تا به قلب سپاه. رکابش گران کرد و چندی شتافت، نشان پی شاه توران نیافت. سپه چون نگه کرد در قلبگاه، ندیدند جایی درفش سیاه. ز شاه کیان خواستند زینهار، فرو ریختند آلت کارزار. چو خسرو نگه کرد بنواختشان، ز لشکر جدا جایگه ساختشان. بفرمود تا تخت زرین نهند، به خیمه در آرایش چین نهند. می و رود و رامشگران را بخواند، ز لشکر فراوان سران را بخواند. شبی کرد جشنی که تا روز پاک، همی مرده برخاست از تیر خاک. چو خورشید
بر چرخ بنمود دست، رخ تیر شب را به ناخن بخست. شهنشاه ایران سر و تن بشست، به جایی خرامید با ژند و اوست. کز ایرانیان کس مرو را ندید، نه دام و دد آواز او را شنید. ز شبگیر تا ماه بر چرخ ساج، به سر برنهادان دل افروز تاج. ستایش همی کرد بر کردگار، از آن شادمان گردش روزگار. فراوان بمالید بر خاک روی، به رخ برنهاد از دو دیده دو جوی. وز آنجا بیامد سوی تاج و تخت، خرامان و شادان دل و نیک بخت. از ایرانیان هر که افکنده بود، اگر کشته بود و اگر زنده بود، از آن خاک آورد برداشتند، تن دشمنان خوار بگذاشتند. از آن کشتگان چون بپرداختند، همه رزمگه دخمه ها ساختند. ز چیزی که دیدند در آن رزمگاه، ببخشید پاک آن همه بر سپاه. وز آن جایگه رفت به پشت گنگ، همه لشکر آباد با ساز جنگ. رسول فرستادن خاقان چین نزد کیخسرو. چو آگاهی آمد به ما چین و چین، ز ترکان و از شاه ایران زمین. بپیچید فغفور و خاقان به درد، ز تخت مهی هر کسی یاد کرد. وز آن یاوری ها پشیمان شدند، پراندیشه دل سوی درمان شدند. همه گفت فغفور کافراسیاب، از این پس بزرگی نبیند به خواب. ز لشکر فرستادن و خواسته، شود بیگمان کار ما کاسته. پشیمانی آمد همه بهر ما، وز این کار ویران شود شهر ما. ز چین و ختن هدیه ها ساختند، بر آن کار گنج بپرداختند. فرستاده نیک دل را بخواند، سخنهای شایسته با او براند. ز بایستنی هرچی در گنج بود، ز دینار و از گوهری نابسود. به پوزش فرستاد نزدیک شاه، فرستادگان برگرفتند راه. بزرگان چین به درنگ آمدند، به یک هفته از چین به گنگ آمدند. جهاندار پیروز بنواختشان، چنان چون ببایست بنشاختشان. پذیرفت چیزی که آورده بود، ظرایف بود و بدره و برده بود. فرستاده گفت کو را بگوی، که خیره بری ما مبر آبروی. نباید که نزدی تو افراسیاب، بیاید شبی تیره هنگام خواب. فرستاده برگشت و آمد چوباد، به فغفور یک سر پیامش بداد. چو بشنید فغفور هنگام خواب، فرستاد کس نزد افراسیاب. که از مرز چین و ختن دور باش،
ز بد کردن خویش رنجور باش. هر آن کس که او گم کند راه خویش، بد آید بداندیش را کار پیش. برگذشتن افراسیاب از آبی زیره. چو بشنید افراسیاب این سخن، پشیمان شد از کرده های کهن. به بیراه راهی بیابان گرفت، بیفکند نامی مهی جان گرفت. چو با درد و با رنج و غم دید روز، بیامد دمان تا به کوه اسپیروز. ز بدخواه روز و شب آژیر بود، به هر جای خوردنش نخچیر بود. بیامد چنین تا به آب زیره، میان سوده از رنج و بند و گره. چو نزدیک آن ژرف دریا رسید، مر او را میان و کرانه ندید. بفرمود تا مرد کشتی شمار، بسازد به کشتی ز دریا گذار. چنین گفت دریاشناس کهن، که ای نام بردار چین و ختن. مرا سالیان هست 78، ندیدم که کشتی بر این سو گذشت. بدو گفت پرمایه افراسیاب، که خرم کسی کو بمیرد در آب. مر او را به شمشیر دشمن نکشت، جهان چون نکشتش بگیرد به مشت. بفرمود تا مهتران هر کسی، به آب اندر آرند کشتی بسی. سوی گنگ دیژ بادبان برکشید، ز نیک و ز بدها سر اندر کشید. چو آنجا شد ایمن بخفت و بخورد، برآسود از روزگاری نبرد. چنین گفت که در بباشیم شاد، ز کار گذشته نگیریم یاد. چو روشن شود تیرگون اخترم، به کشتی بر آب زیره بگذرم. ز دشمن بخواهم همان کین خویش، درفشان کنم راه و آیین خویش. چو کیخسرو آگاه شد زان سخن، که کاری نو آورد مردی کهن. بر رستم چنین گفت کافراسیاب، سوی گنگ دیژ شد به دریای آب. به کردار کرد آنچه با ما بگفت، که ما را سپهری بلند است جفت. به کشتی به آب زره برگذشت، هم از سر به سر رنج ما باد گشت. مرا با نیا جز به خنجر سخن، نباشد نگردانم این کین کهن. به نیروی یزدان پیروزگر، ببندم به کین سیاوش کمر. همه چین و مکران سپه گسترم، به دریای کیماک بر بگذرم. چو گردد مرا راست ماچین و چین،
نخواهیم یاری زی مکران زمین، برابی زیره بگذرانم سپاه. اگر چرخی گردان بود نیک خواه، اگر چند جای درنگ آیدم، مگر مردی خونی به جنگ آیدم. فراوان شما رنج برداشته، بر و بومی آباد بگذاشته. همین رنج بر خویشتن برنهیم، از آن به که گیتی به دشمن دهیم. بماند ز ما نام تا رستخیز، به پیروزی و دشمن اندر گریز. شدند اندران پهلوانان دژم، لبان پر ز باد ابروان پر ز خم. که دریای با موج و چندین سپاه، سر و کار با باد 6 ماه راه. کی داند که بیرون کی آید ز آب، بد آمد سپه را ز افراسیاب. چو خشکی بود ما به جنگ اندریم، به دریا به کامی نهنگ اندریم. همه گفت هر گونه هر کسی، بدانگه که گفتارها شد بسی. چنین گفت رستم که ای مهتران، جهان دیده و رنج برده از سران. نباید که این رنج بی بر شود، به باد تن آسانی اندر شود. و دیگر که این شاه پیروزگر، بیابد همه زختر نیک بر. از ایران برفتیم تا پیش گنگ، ندیدیم جز جنگ جای درنگ. ز کار که سازد همه برخورد، بر این آمد و هم بر آن بگذرد. چو بشنید لشکر ز رستم سخن، یکی پاسخی نو فکندند بن. بزرگان داننده برخاستند، به خوبی زبان را بیاراستند. که ما شاه را سر به سر بنده ایم، ابا بندگی دوست دارنده ایم. به خشکی و بر آب فرمان تو راست، همه بندگانیم و پیمان تو راست. فرستادن کیخسرو بندیان و گنج نزد کاووس با نامه. از آن شاد شد شاه و بنواختشان، یکایک بر اندازه بنشاختشان. در گنج های نیا برکشاد، ز پیوند و مهرش نکرد هیچ یاد. ز دیبا و دینار و گوهر هزار، هیونان شایسته کردند بار. بفرمود از آن پس به هنگام خواب، که پوشیده رویان افراسیاب. ز خویش و ز پیوند او هر که هست، اگر دخترانند اگر زیر دست. همه در اماری به راه آورید، از ایوان به میدان شاه آورید. 100 از نامداران و گردنکشان، که بودند هر یک به مردی نشان. همه خویش و پیوند افراسیاب، ز تیمار او دیدگان پر ز آب. چو جهن و چو گرسیوز ارجمند، به مهد اندرون پای کرده به بند. نواها که از شهرها یادگار، گروگان ز ترکان و چینی هزار. گزین کرد از ایرانیان 10,000،
سپردان زمان گیو را شهریار. بدو گفت که ای مردی فرخنده پی، برو با سپه سوی کاووسی کی. بفرمود تا پیش او شد دبیر، بیاورد خرتاس و مشک و عبیر. یکی نامه از قیر و مشک و گلاب، بفرمود در کار افراسیاب. چو شد خامه از مشک و از قیرتر، نخست آفرین کرد بر دادگر. که دارنده و بر سرارنده اوست، زمین و زمان را نگارنده اوست. همه با توانایی او یکیست، خداوندی هست و خداوندی نیست. کسی را که او پروراند به مهر، بر او بر نگردد به تندی سپیر. وز او باد بر شاه گیتی درود، کز او خیزد آرام را تار و پود. رسیدم بر این دیژ که افراسیاب، همی داشت از بهر آرام و خواب. بدو اندرون بود تخت و کلاه، بزرگی و دیهیم و تاج و سپاه. 40 روز تا بارها گشت پس، بدان بود که دشمن نیامد به دست. بگوید کنون گیو یک یک به شاه، سخن هرچی رفت اندر این رزمگاه. چو در پیش یزدان گشایی دو لب، نیایش کن از بهر من روز و شب. کشیدیم لشکر به ماچین و چین، وزان روی رانم به مکران زمین. وزان پس بر آب زره بگذرم، اگر پاک یزدان بود یاورم. ز پیش شهنشاه برگشت گیو، ابا لشکری گشن و مردانی نیو. چو بادی هوا گشت بر شاه راه، رسیدش به نزدیک کاووس شاه. پس آگاهی آمد به کاووسی کی، از آن پهلوان زاده نیک پی. پذیره فرستاد چندی سپاه، گران مایگان برگرفتند راه. چو آمد بر شاه گیو دلیر، سپاهی ز گردان چو یک دشت شیر. چو گیو اندر آمد به نزدیک شاه، زمین را ببوسید بر پیشگاه. ورا دید کاووس بر پای جست، بخندید و بسترد رویش به دست. بپرسیدش از شهریار و سپاه، ز گردنده خورشید و رخشنده ماه. بگفتم کجا دید گیوی سترگ، ز گردان و از شهریار بزرگ. جوان شد ز گفتار او شاه پیر، پس آن نامه بنهاد پیش دبیر. چو آن نامه بر شاه ایران بخواند، همه انجمن در شگفتی بماند. فرود آمد از تخت کاووس شاه، ز سر برگرفت آن کیانی کلاه. بیامد بغلتید بر تیر خاک، نیایش کنان پیش یزدانی پاک. از آن جایگه شد به جای نشست، ابا پهلوانانی خسرو پرست. همی گفت با شاه گیوان چی دید، سخن نیز که از شاه ایران شنید. میاورد و رامشگران را بخواند، وزیران نبرد سران را بخواند. همه شب همی گفت و پاسخ شنید، چنین تا شبی تیره اندر چرید. برفتند با شمع یاران ز پیش، دل شاد و خرم به ایوان خویش. چو برزد خور از چرخ رخشان سنان، بپیچید شب گیرد کرده اینان. تبیره برآمد ز درگاه شاه، برفتند گردان بدان بارگاه. جهاندار پس گیو را پیش خواند، بر آن نامور تخت شاهی نشاند. بفرمود تا خواسته پیش برد، همان نامور سرفرازان گرد. همان بیگنه روی پوشیدگان، پسی پرده اندر ستم دیدگان. همان جهن و گرسیوزی بند سای، که او برد پای سیاوش ز جای. چو گرسیوزی بدکنش را بدید،
بدو کرد نفرین که نفرین سزید. همان جهن را پای کرده ببند، ببردند نزدیکی تختی بلند. اسیران و آن کس که بود از نوا، بیاراست مر هر یکی را سزا. یکی را نگهبان، یکی را ببند، یکی پر امید و یکی با گزند. بران دختران رد افراسیاب، نگه کرد کاووس مژگان پرآب. پسی پرده شاهشان جای کرد، و برشان پرستنده بر پای کرد. وزان پس همه خواسته هرچی بود، ز دینار و از گوهر نابسود. به ایرانیان داد تا آفرین، بخواندند بر شهریار زمین. دیگر بردگان مهتران را سپرد، به ایوان نبود از بزرگان و خرد. بیاراستند از دری جهن جای، خورش با پرستنده و رهنمای. به دژدر یکی جای تاریک بود، ز دل دور و با دخمه نزدیک بود. بگر سیوز آمد چنان جای بهر، چنین است کردار گردنده دهر. خنک آن کسی کو بود پادشاه، کفی راد دارد دلی پارسا. وزان پس کز ایشان بپرداخت شاه، ز بیگانه مردم تهی کرد گاه. نویسنده آهنگ قرطاس کرد، سری نامه بر سان الماس کرد. نوشتند نامه به هر کشوری، به هر نامداری و هر مهتری. که شد ترک و چین شاه را یکسره، به آبشخور آمد پلنگ و بره. درم داد و دینار درویش را، پرستنده و مردم خیش را. بدو هفته در پیش درگاه شاه، از انبوه بخشش ندیدند راه. سوم هفته در جایگاه مهی، نشستند در آرام با فرهی. ز بس ناله نای و بانگ سرود، همی داد دل جام می را درود. و یک هفته از جام کاووسی کی، همی موج برخاست از سرخ می. سری ماه نو خلعتی گیو ساخت، هم از زر و پیروزه اندر نشاخت. فرستاد تا گیو را خواندند، به اورنگ زرینش بنشاندند. ببردند خلعت به نزدیک اوی، بمالید گیو اندر آن تخت روی. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید. انجام گفتار ادبی